سلام به همه عزیزان و همه دنبال کنندگان پیج ما. سعید اشرف هستم، شرکت فن کنترل. امروز اومدیم یه مقایسه بین 3 برند ABB، اندرس هوزر و روزمونت رو داشته باشیم برای ترانسمیترهای اختلاف فشار یا DPT اصطلاحاً. ببینیم کدوم یکی تو چه مزایایی نسبت به هم برتری دارند. با ما همراه باشین تا انتهای ویدیو. عمر کدومشون بیشتره؟ روزمونت. دقت کدوم بیشتره؟ روزمونت. کدومشون ارزونتره؟ اندرس هوزر. رابط کاربری کدومشون راحت‌تر و بهتره؟ ABB. حالا فارغ از نتیجه، این 3 شرکت بزرگ هر سه تولید کننده‌های محصولات خیلی خوب و با کیفیتی هستن. امیدوارم این پست کمک کنه که شما بتونید بهترین انتخاب رو واسه تجهیزات صنعتی خودتون داشته باشید.